بعد از مدت‌ها برای شما گرامیان همراهان کانال یک دعوت بسیار بسیار مهم رو از یکی از سوره‌های کوچک قرآن در نظر گرفتم که این دعوت رو عزیزانی که انجام بدن بسیار بسیار براشون خیر و برکت داره. من در ادامه برای شما عزیزان این دعوت رو به صورت کامل تشریح میکنم، پس با من در ادامه همراه باشید تا از این دعوت بسیار بسیار عالی بهره مند بشید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ارادت به تک تک شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجای که هستید به جور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید. یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم، اگر میخواید که در زندگیتون برکت خداوند باشه و نور و برکت در زندگیتون حاکم باشه، یادتون نره که حتما به بزرگترهاتون خدمت بکنید. عزیزان، بعد از مدت‌های شاید طولانی که برای عزیزان در کانال دعوت نگذاشته بودم، امروز یک دعوت رو از سوره ازاجا براتون گذاشتم با 3 بزرگواری که در این دعوت برای شما عزیزان تشریف میارن. البته این بستگی داره به این که شما عزیزان به اصطلاح روحانیتتون چقدر باشه. من قبل از هر چیزی یک سری مطالب رو همیشه عرض کردم، باز هم عرض میکنم، برای اینکه این کانال ممکنه بیننده جدید داشته باشه و این بیننده جدید به اصطلاح میشود گفت که این برنامه رو ببینه و شاید خیلی چیزها رو متوجه نشه. نگاه بکنید عزیزان، من قبل از این که شما هر دعوتی رو هر چیز رو انجام بدید همیشه بهتون گفتم پاکسازی بکنید. پاکسازی بسیار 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 مهمه. پاکسازی من در کانال گذاشتم مانند پاکسازی چسبک. این پاکسازی بسیار مهمه و شما حتما باید این پاکسازی رو انجام بدید در هر شرایطی. یکی این پاکسازی هست، یکی پاکسازی انصراف از ماورا هست که حتما اینا رو برید انجام بدید، برنامه‌اش رو برید ببینید، کاراش رو انجام بدید. یکی دیگه هم هست العفاریت. این پاکسازی ها عزیزان سیگنال های مزاحم دور اطراف شما رو از بین میبره. یعنی چی؟ یعنی این که شما وقتی میخواید یک کاری رو انجام بدید مطمئناً یک سری سیگنال های مزاحم دارید و این سیگنال های مزاحم برای شما باعث دردسر میشه. همونجور که خب دیدیم عزیزانی که اومدن بدون هیچ گونه تجربه یا بدون هیچ گونه انجام این اعمالی چسبیدن به کار دعوت یا یک سری از ختوم و ریاضت، باعث شدن برای خودشون دردسر درست بکنن. پس یادتون نره حتما این پاکسازی ها رو انجام بدید. و پاکسازی منزل عزیزان، من در قسمت به اصطلاح می شود گفت که پاکسازی حصار و پاکسازی ها در پلیلیست حصار و پاکسازی ها، در اون قسمت من یه سری پاکسازی ها گذاشتم که حتما اینا رو برید انجام بدید. شما گرامیان برای اینکه به این عمل بپردازید نیازمند به یک سری پیش زمینه ها هستید. من همیشه توضیح دادم و همیشه تاکید کردم به همه عزیزان که این مسئله رو به اصطلاح برای خودشون یک چارچوبی داشته باشه در کارشون. اون هم این هست که عزیزان گرامیان، حتما شما قبل از انجام هر دعوتی و قبل از انجام هر گونه عملی از این اصطلاحاً لول میبایست به یک درجه از اصطلاحاً روحانیت برسید. نمیتونید بدون هیچ عملی و بدون هیچ اصطلاحاً روحانیتی برید دست به اینجور اعمال بزنید. حالا من بر فرض رو بر این میگیرم که شما عزیزان انشالله این اعمال رو انجام دادید و این چیزها رو اصطلاحاً من قبلا درش صحبت کردم در یوتیوب و کانال در مورد به اصطلاح پاکسازی ها، در مورد چله‌های استغفار، چله نور و این مسائل. فرض رو بر این میگیرم که شما عزیزان انشالله این اعمال رو انجام دادید. بریم سراغ دعوت و توضیح برای دعوت. خب عزیزان دوستان،
همونجور که شما قبلا هم من براتون توضیح دادم، میدونید که دعوات یک سری پیش نیازها داره. این دعوت هم مستثنا از اون سری پیش نیازها نیست. یعنی اینکه شما برای انجام این دعوت میبایست حداقل 7 روز قبل از عمل، بهتر هست که چله چی داشته باشید عزیزان؟ چله جمالی داشته باشید. در مورد چله‌های جلالی من قبلا توضیح دادم در کانال و میتونید برید انواع پرهیزات رو، برنامهش رو در کانال ببینید. زمانی که بخواید شما عمل رو شروع بکنید، بهتر هست عمل رو کی انجام بدید؟ زمانی که بهتر هست دوستان، من باز هم تکرار میکنم، بهتر هست یک موقعی باز عزیزان نیم بگن آقا چون این ماه نمیشه. نه، بهتر هست زمانی انجام بدید که ماه بادیه. یعنی منظور ماه برج رو من حالا بگم برج شمسی رو فکر میکنم بهتره. اگر برج یعنی خورشید در شمس برج اصطلاحاً بادی واقع هست و خب ماه که میدونید دیگه سرعت سیرش بالاست، ولی برج یعنی شمس در ماه بادی باشه. مثل همین ماه جوزا یا ماهایی که اصطلاحاً مثل با ماه میزان، اینها بادی هستند، یا برج دلو یا دلو بهش میگن، برج 11. اینها ماههای بادی هست. شما در این ماها ارجحیت داره، بهتر هست و این نیست که حتما در همون ماه ها باشه. خب از کی باید عزیزان شروع بکنید؟ شما این دعوت رو میبایست روز یکشنبه، پنجشنبه شروع بکنید از ابتدای ماه قمری. زمانی که اولین یکشنبه یا پنجشنبه ماه قمری شد عزیزان، این رو همیشه باید مد نظرتون داشته باشید. من همیشه تکرار کردم، گفتم شما از قمر بهترین استفاده رو میتونید بکنید و برای همین هست که دعوات رو در ابتدای ماه قمری بنده میگذارم برای انجامش. فقط باید عزیزان مد نظرتون باشه که قمر در عقرب نباشه، چون میدونید دیگه قمر در عقرب یک ضعف هست. برای چی؟ برای به اصطلاح میشود گفت که این مطلب دعوت شما و باعث مکافات میشه. اینو براتون همیشه توضیح دادم و گفتم. خیلی خوب عزیزان، لباس عمل سپیده. باید حتما عزیزان عمل در اتاق یا در یک جای مجزا باشه. یعنی شما نمیتونید برید در همون اتاقی که اصطلاحاً همه هستن یا زن و بچه‌تون یا هرچی. اولا، دوما، سوما تأکید مؤکد دارم، در جایی که فرزند کوچیک دارید و اینا، از این اعمال دست بردارید. این اعمال رو چیکار نکنید عزیزان، انجام ندید و بسیار بسیار نسبت به این عمل شما حواستون باشه این عمل رو اونجاها انجام ندید. خب گرامیان، تا قبل از این که من برنامه رو برای شما ادامش رو توضیح بدم، تا اینجا رسیدیم همراهی کردید با ما. اگر برای پیشرفت این کانال میخواد اصطلاحاً کاری انجام بدید و به اصطلاح کانال رو حمایت بکنید، زحمت بکشید، ابتدا 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و حتما لایک رو بزنید. عزیزانی هم که عضو کانال نشدن خیلی خوشحال میشیم که عضو کانال ما بشن و از برنامه‌ها استفاده بکنند. و همچنین عزیزان این گزینه زنگوله رو حتما بزنید و با حمایت هاتون باعث میشید که این کانال اصطلاحاً به دیگر عزیزانی که نیازمند برنامه های این کانال هستند، ما سعی میکنیم اینجا حقایق رو بگیم در این کانال، انشالله قرار داده بشه. عزیزان دوستان، این دعوت نیاز به شما حتما، من همیشه گفتم، در کاری جای تاریک انجام بدید. یعنی به اصطلاح میشود گفت که برنامه هاتون رو، دعواتتون رو حتما باید جایی انجام بدید که نور مصنوعی یا نور لامپ یا نور مثلا LED اینا نباشه. به هیچ وجه نباید از اینها استفاده بکنید. من باز هم توصیه میکنم، خیلی از عزیزان رو دیدم
به خاطر اشتباه از این دست نتیجه نگرفتن. شما نباید هیچ گونه نیروی الکترومغناطیسی دور برتون باشه، مثل موبایل، مثل نمیدونم لامپ LED، مثل جریان برق، نمیدونم مثل فانوس های برقی. اصلا به هیچ وجه. باید از شمع استفاده بکنید، فقط از شمع استفاده. شمعتون هم حتما باید سپید باشه. خب من حالا چون در ابتدای برنامه پاکسازی اونا رو گفتم دیگه به اونها نمیپردازم. ما کارمون رو به 2 قسم داریم. همیشه بهتون توصیه کردم، گفتم برنامه رو من در 2 قسم براتون میذارم، به دلیل اینکه عمل در بقیه اصطلاحاً ساعات زندگی شما هم جریان داشته باشه و این نیرو قوتمند بشه. شما بعد از هر نماز عزیزان، بعد از هر نمازتون میبایست چی کار بکنید؟ میبایست این چیزایی که بهتون میگم بخونید. همون جایی که نماز رو میخونید این اعمال رو همونجا انجام میدید. خود سوره اذا جاء نصر الله و الفتح رو 21 مرتبه میخوانید، به اضافه آیه نور 21 مرتبه اذا جاء رو میخونید، من اینجا بنویسم، و آیه نور رو هم 21 مرتبه میخونید. این رو با یک بسم الله، این رو هم با یک بسم الله الرحمن الرحیم میخونید. بعد از هر نمازتون در هر وعده همین رو میخونید و حالا ذکرای استغفار رو هم خواستید بگید مشکلی نداره، منتها اون چیزی که هست باید این 2 قسم رو بعد از نمازهاتون بگید. خب میرسیم به ساعت نیمه شب، یعنی بعد از عشاتون. بعد از عشا، حالا ساعت 9 هست 10 هست، فقط عزیزان من بازم تکرار میکنم تا قبل از ساعت 2 یا 3 نصف شب تموم بکنید. یعنی تا قبل از ساعت 2 نصف شب، 3 نصف شب برنامه‌تون تموم شده کامل دیگه، انشالله انجامش کامل شده باشه. این دستور عزیزان 21 روزه هست، یعنی 21 روز شما برای انجام این زمان دارید. من یه چیزی رو به دوستان همینجا بگم. عزیزان دوستان، کسانی که در یک دعوت میرن نتیجه میگیرن ممارست دارن. من بارها گفتم چه چیزهایی ما رو میرسونه به اون حدی که به اصطلاح نتیجه بگیریم. در کلاممون قدیمی ها میگفتن طرف نفسش گرمه. به این نفس گرمی چجوری میرسیم؟ ما باید ممارست داشته باشیم، تمرین داشته باشیم، سعی بکنیم از خیلی کارها خودمون رو برحذر بداریم و این مسائل ما سعی نباید بکنیم رفتیم اگر یه چله نشستیم همونجا نتیجه نگرفتیم ول کنیم بگیم آقا دیگه این فایده نداره یا ما این هستیم آن هستیم نمیشه. نه عزیزان، به این صورت نیست. بعدش هم یه کار رو گرفتید چند بار اون کار رو ممارست، مثل کاری که در اصطلاحاً حالت روزمره زندگیتون دارید. به این صورت نیست که شما یه کاری رو یه بار نتیجه نگرفتید دیگه ول کنید پیش رو یا بگید دیگه من از این نتیجه نمیگیرم یا منو دوست ندارن یا نمیخوان. نه، به این صورت نیست. اولا، دوما، سوما همیشه گفتم اگر بین 0 تا 100 یک عدد رو بگذاریم 0 تا 90ش رو شما باید روحانیت خودتون رو ببرید بالا. این 90 تا 100 رو بذارید برای دعوات یا برای این که بتونید ارتباط بگیرید. بسیار خوب، پس تا اینجا متوجه شدید. حالا میریم در اون قسمتی که باید کار رو در اتاق انجام بدید. عزیزان، من همیشه گفتم قبل از انجام هر عملی صبح عمل غسل و نیت کنید. یعنی قبل از هر چیزی صبح غسل و نیتتون رو انجام بدید. صبح این که میخواد عمل رو انجام بدید برای اولین بار نرید هر صبح این کار رو انجام بدید. صبح اولین روز عملتون وارد اون اتاقی که حاضر کردید یا اون جایی که حاضر کردید شدید، ابتدا عزیزان همیشه یادتون نره اسراف رو به اضافه تحسین رو انجام بدید. من در برنامه‌های گذشته اسراف تحسین رو توضیح دادم. برگردید به چند تا کلیپ قبل رو نگاه بکنید، در اونجا اسراف تحسین رو گفتم. این اسراف و تحسین هم همون هست، هیچ فرقی نمیکنه. عزیزان گرامیان دوستان، کسانی که حالا
وارد اون اتاق شدن، من همیشه بهشون میگم 14 صلوات مخصوص رو، این 14 صلوات رو همیشه در هر عملی بگن. 14 استغفار مخصوص هم بگید. استغفار مخصوص: استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم اتوب الیه. صلوات مخصوصم: اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. این صلوات مخصوص و استغفار مخصوص است. این صلوات رو در ابتدای عمل و انتهای عمل باید بگید عزیزان. بسیار خوب، اومدید خط مندلتون رو، من همیشه بهتون گفتم باید پاد ساعت گرد بکشید. خط مندل رو با 7 آیت الکرسی بکشید. چاقو رو میذارید اینجا به این صورت و از اینجا شروع میکنید به گشتن. پاد ساعت گرد، چپ ساعت گرد باید بکشید هر بار یه آیت الکرسی. نوک چاقوتون هم بر نمیدارید، همینجوری که دارید میکشید میاد اینجا، دوباره آیت الکرسی رو میخونید، دوباره میکشید، دوباره به همین صورت. خودتون باید داخلش باشید، نرید از بیرون بیاید داخل. این کار رو بعضیا دیدم اشتباه میکنن، نکنید این کار رو. شما حصار رو وقتی دور خودتون میکشید دیواره دیگه، از دیوار که نباید رد بشید این ور اون ور. این رو داخلش باید باشید بکشید، یعنی تحسین و اسرافتون رو عمل انجام میدید، وارد میشید، خط رو میکشید. اینجایی که شما خط رو کشیدید عزیزان، شمعتون و این چاقوتون رو به این صورت میگذارید. این منقل به اصطلاح بخورتون هست. حالا میتونید از یک یا 2 تا زغال از این زغال های قالبی استفاده بکنید که دیر تموم میشه. بخور عملتون عزیزان اصطلاحاً کندور یا لبان انسا هست، به اضافه دانه اسفند، به اضافه برگ گل محمدی. اینها با هم قشنگ کندور رو میارید، دانه اسفند و اینها با هم همه رو ممزوج میکنید، به صورت حب‌های کوچیک در میارید. زیاد هم نمیخواد دود را بندازید اونجا خودتون رو خفه بکنید، خدای نکرده همچین کاری رو انجام ندید. خب عزیزان، شما وارد مندل میشید و مندلتون رو که بسته هست، جای شمعتون اینها رو گفتم، و شروع میکنید به انجام عملتون. یادتون باشه حواستون عزیزان کامل جمع عملتون باشه، به هیچ وجه حواستون رو پرت از عمل نمی کنید. کامل جمع عملتون باشه. هر چه خواست حواس شما رو پرت بکنه نباید حواستون رو پرتش بکنید. یعنی چیزی اومد دوربرتون، حرفی زد، هیچی، صداتون رو بلندتر میکنید و شروع میکنید به عملتون. به هیچ وجه نباید دلهره، ترس و اینها مریضی میاره برای کارتون و خودتون هم مریض میکنه. دارم بهتون میگم عملهای قوت قلب من در کانال دارم، از سوره یاسین و بقیه مسائل میرید اونها رو انجام میدید، قوت قلبتون رو بیشتر میکنه. بچه‌ها خودتون رو بسپارید دست خداوند و حضرات ملائکش، از هیچی هم ترس نداشته باشید. این کارا ترس نداره، هیچ چیزی به اندازه انسان ترساور نیست. خب کارها، چیزایی که باید انجام بدید رو الان براتون میگم. ابتدا عزیزان سوره یاسین میخونید. سوره یاسین رو که خوندید، به هر مبین که رسیدید عزیزان، 7 مبین داره، به هر مبینش که رسیدید میبایست سوره اذا جاء نصر الله و الفتح رو بدون یک بسم الله، یعنی خوندید از وسط دیگه، بقیه‌ش رو بسم الله نمیخواد بگید. هر باری 72 مرتبه، یعنی 7 تا 72 مرتبه باید سوره اذا جاء رو بخوانید. فقط عزیزان دوستان گرامیان، پایان این که رسید میخواد بقیه سوره 72 مرتبه رو خوندید، بقیه سوره یاسین رو میخواد بخونید، یک دعا داره، میگید که اللهم یا علیم یا حکیم یا فاتح یا مفتح افتح لی ابواب غیبک یا قادر یا مقتدر به حق ایاک نعبد و ایاک نستعین الله لا اله الا هو الحی القیوم اللهم یا علیم یا حکیم یا فاتح یا مفتح افتح لی ابواب غیبک یا قادر یا مقتدر به حق ایاک نعبد و ایاک نستعین الله لا اله الا هو الحی القیوم.
بعد هم میگید خدای خداوندا از این سوره برای من درگاه های غیبت رو و همچنین عهد با خدام بزرگ این سوره رو به نام مثلا فلان کس زایده فلان کس بگشا. این رو دیگه با زبان مادریتون میگید، فرقی هم نداره. پایینش هم میتونید بگید به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. بعد از این که عزیزان این به اصطلاح دعوت رو انجام دادید، شما در اون اتاقی که انجام میدید عمل رو حداقل از 21 شب باید 7 شب در اون اتاق بخوابید. گرامیان عزیزان، من این رو بهتون توصیه میکنم به خاطر اینکه انجام عملتون درست بشه. صبح یعنی هر عملی که انجام میدید شبه، صبح هر عمل میبایست وقتی میرید اصطلاحاً بیرون یه چیزی رو به عنوان حالا شیرینی یا به عنوان یک تصدقی تصدق بکنید. مثلا یه دونه نون، 2 تا نون، یا مثلا 5 تا دونه خرما، یه 4 تا شیرینی به کسی بدید، یه تصدقی میکنید، به فقیری کمک بکنید. هر شب که انجام دادید صبحش تصدق رو باید حتما انجام بدید. از شب 16 به بعد عزیزان، حالا عزیزانی هستن که خیلی درجهشون بالا، ممکن از شب 19 به بعد، ولی از شب 16 به بعد، 17 به بعد ابتدا عزیزان در رؤیای شما میان. عزیزان در رؤیای شما تشریف میارن. بین 1 تا 3 عزیز هستن با لباس ها و جامه های سفید تشریف میارن و ممکن هست به شما چیزی بدن، ممکن هم هست بگن ای مثلا علی فلان کسی، یا مثلا اسمتون رو بگن، یا حتی ممکن اسمتون هم نگن، بگن آنهایی هستیم که قراره با شما مثلا بیایم دیدار بکنیم، کارت رو ادامه بده، یا یک سری رو به شما بگن. برای اینکه در خواب یادتون نره که چی میگن، حتما در طول روز سوره چی بخونید عزیزان؟ ناس بخونید، آیت الکرسی بخونید، به خاطر اینکه یادتون نره که چی میگن. اونها معمولاً در زمان بیداری هم که برای شما حاضر بشن، معمولاً عزیزان این رو دقت بکنید، اول خودشون نمیان، اول حال احوالاتی دور برای شما اتفاق میفته و به هیچ وجه به هیچ چیزی پاسخ نمیدید، به هیچ چیزی جواب نمیدید. چیزی اومد صدا کرد، چیزی اومد اونجا، تا پایان ختمتون میرید، تا لحظه آخر، تا روز 21 باید ختمتون رو ادامه بدید، نرید از وسط روز قطع بکنید و اینها. این رو یادتون باشه عزیزان. عزیزانی که اینجا برای شما میان، انواع اقسام مهمات شما رو به قوت و قدرت خداوند وقتی عهد و پیمانش رو باهاتون ببنده انجام میده. من در اون بحثی که در کانال کلیپش رو گذاشتم که چگونه با اصطلاح خدام عهد بگیریم، برید اون رو نگاه بکنید، اینجا توضیح کامل دادم. فقط عزیزان یادتون نره اون چیزهایی که در اون کلیپ گفتم رو برید ببینید، کامل اونها رو باید بدونید. مطلب دیگری که بسیار مهمه، انصراف از عمل عزیزان. اگر خواستید از عملتون انصراف بدید، 7 مرتبه سوره اذا رو میخونید. در هر مرتبه 3 مرتبه میگید انصراف دادم از این عمل. بعد هم این که تمام شد، اصطلاحاً 3 سوره توحید میخوانید، سوره قل هو الله. بعدم میگید انصراف دادم از این عمل، هر چه به واسطه این عمل وارد زندگی من شده بود و هر بندی رو، انرژی رو اتصال داده بودم، همه رو پاره کردم و همه به سمت جایگاه خودشون برگردن. از این عمل انصراف دادم، بارک الله فیکم و علیکم. انصراف عمل رو حتما یادتون نره. اگر خواستید عمل رو انصراف بدید، من همیشه گفتم اگر کاری رو میخواد شروع بکنید، درست شروع بکنید، اگر نمیخواید شروع نکنید. امیدوارم که این مطلب هم براتون مطلب خوبی بوده باشه. یکی از برکات این دعوت این هست، حتی اگر خدامش رو هم نبینید، اثرات اون در زندگی شما بسیار قوتمند خواهد بود. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. برای بندم دعا بفرمایید. سپاسگزار میشم کانال رو حمایت بکنید و همراهیتون رو با ما داشته باشید تا برنامه دیگر و انشالله ساعت دعا، دادار پایدار یار و یاور شما.